سلام عرض میکنم خدمت همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه بچه. همونجوری که دیدین امیر علی اکبری متاسفانه شکست خورد. روگ قهرمان جدید سنگین وزن وان چمپیونشیپ شد. توی این ویدیو میخواستم کامل در مورد این دوتا فایت صحبت کنم، هم در مورد فایتشون هم در مورد آیندهشون، در مورد این صحبت کنیم که حریف بعدیشون احتمالاً کی میشه و خیلی چیزای دیگه. آخر سر میام این ویدیو رو قسمت قسمت میکنم، دقیقه تموم قسمت ها رو میذارم توی کامنت ها. قبل از اینکه وارد فایتا بشین بچه‌ها ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنین. اگرم کانالمون رو تا به حال سابسکرایب نکردین ممنون میشم همینجا کانالمون رو سابسکرایب کنین. دوستانی هم که واسه اولین بار با کانال ما آشنا شدن و دارن این ویدیو رو میبینن بهشون خوش آمد میگم. خوش اومدین به کانال فایتر دیلی. منم مزدک هستم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. بچه‌ها اول میخواستم با فایت علی اکبری و بوچشا شروع کنم، بعدم برم وارد فایت مالیخین و روگ بشم، ولی احتمال داره توی قسمت اول این ویدیو یه مقدار قراقاتی باشه، در مورد همه چیز صحبت کنم. یه چیز کلی در مورد فایتای امروز. ببین بچه‌ها، فایتای امروز یه چیز رو واقعا نشون داد و اونم اینه که روگ و بوششا در حال حاضر بهترین سنگین وزنای حال حاضر وان چمپیونشیپ هستن، مگر اینکه خلافش ثابت بشه، یکی بیاد اینا رو شکست بده. ولی با این عمل کردی که من از این دو نفر دیدم امروز، باید بگیم این دوتا بهترین سنگین وزنای حال حاضر وان چمپیونشیپن و حتی شاید بشه گفت دوتا از بهترین سنگین وزنای حال حاضر دنیا. باید اینجوری بگیم واقعا، چون که بعدا میریم این دوتا رو مثلا با چند تا از فایترهای یو اف سی هم مقایسه میکنیم ببینیم اگه مثلا با اونا مبارزه میکردن شانسشون مقابل اونا چی بود. ولی واقعا ببین با این عملکردی که بوششا مقابل علی اکبری داشت و روگ مقابل مالیخین داشت، دیگه هیچ شکی واسه من نمونده. یعنی همچین فایترهای قبلا توی وان چمپیونشیپ نبودن. مثلا قهرمانشون کی بود؟ برندون ورا بود. اینا برندون ورا رو راحت لوله میکردن اگه الان باش مبارزه میکردن. به هر حال بوششا ببینین امروز اومد علی اکبری رو زد، ولی قبل از این فایت یه مقدار از هایپش کم شده بود به دلیل اینکه تو فایت قبلیش به روگ باخته بود. متوجه این؟ حتی من خودم هم اینجوری فکر میکردم. یعنی ببینید بوششا که یکی از اسطوره‌های جوجیتسوه، توی ویدیو قبلی در موردش صحبت کردیم، 29 تا مدال طلا داره توی تورنمنت‌های مختلف جوجیتسو، نزدیک 13 بار قهرمان دنیا شده و بدون شکست بود. وقتی که اومد با روگ مبارزه کرد رکورد 4-0 بود توی MMA. اومد به روگ باخت. بعد اونجا شاید خیلی با خودشون میگفتن ای اومد به روگ باخت، شاید اونقدر خوب نبود که ما فکر میکردیم. من خودم اینجوری خودش فکر میکردم، میدونستم خوبه، اصلا این شکی توش نیست که عالیه، یکی از بهترین فایترهای سنگین وزن دنیاست. ولی حقیقت رو بگم و روگ من تو به امروز واقعا خودش اومد به من ثابت کرد. من تو ویدیوی قبلی داشتم در مورد کاردیوش صحبت میکردم، میگفتم که شاید مثلا نفسش خیلی زیاد خوب نباشه، چون که توی فایت قبلیش مقابل بوششا داشت میمرد بعد از فایت، یعنی به این اندازه خسته شده بود. ولی من امروز به این نتیجه رسیدم که اینا دوتاییشون اینقدر خوبن، اینقدر قشنگ جلوی همدیگه ایستادن و تا آخرین نفس با همدیگه جنگیدن که واقعا به خاطر این بود اینقدر خسته شدن. سبک مبارزه این دو نفر یه جوریه که همش یه حالت کشتیگیری، گرپلینگ، گلاویز شدن، غلط خوردن رو زمین. میدونین این یه استایل نفسگیره. حتی میبینین امروز آناتولی مالیخین راند 1 تموم شد، راند 2 با دهن باز داشت مبارزه میکرد. یعنی اصلا کلا سبک مبارزه کردن روگ اینجوریه. اون کشتی سنگالی و من حتی میخواستم امروز چند تا صحنه از اون کشتیاشون هم بهتون نشون بدم که یعنی وقتی وارد کلینچ هم میشن اونجا به هم دیگه مشت میزنن. یه چیز وحشتناک اون کشتی سنگالی. به هر حال سبک مبارزه روگ یه جوریه که اصلا کلا نفسگیره.
و بوشهشا وقتی که داشت باش مبارزه میکرد آخر فایت دوتاییشون نفس میزدن، ولی روگ خیلی بهش میخورد خسته تر شده باشه. ولی حالا چیزی که میخوام اینجا به نتیجه برسم اینه که توی فایت قبلی بوشهشا که اومد به روگ باخت، بوشهشا اومد به قهرمان حال حاضر دنیا باخت و اون شکستش رو یکم قشنگتر میکنه. یعنی الان میتونه بیاد بگه من به قهرمان حال حاضر دنیا باختم، به هر کسی نباختم، اومدم به روگ باختم. من خودم هنوز ببین بچه، من تو ویدیو قبلی شانس بیشتر رو قشنگ دادم به مالیخین. فکرش نمیکردم روگ یعنی مثلا بعد از راند 1 مثلا بعد از راند 2 نفسش اونجوری بکشه. ولی واقعا امروز دیدم که اصلا کلا یه جوریه که حریفاشو فوق العاده خسته میکنه. و یه چیز دیگه هم بذار در مورد روگ و بوشهشا بگم، بعدا میریم حالا بیشتر در مورد علی اکبری هم خیلی میخوام صحبت کنم تو این ویدیو. ولی این دوتا از لحاظ جثه هم خیلی گنده و سنگینن. ببینین قبل از فایتشون تو وزکشی ها دیدیم که ما اینو گذاشتیم توی اینستاگرام، بوشهشا 118 کیلو بود، علی اکبری 112 کیلو بود. اینا زیر 120 باشن اوکیه. ولی از طرف دیگه روگ هم 117 کیلو بود توی این فایت و مالیخین 109 کیلو بود. منظور این که بوشهشا و روگ اینا دوتا از سنگین ترین فایترهای حال حاضر وان چمپیونشیپ هن که واقعا کارشون درسته. به هر حال بچه، حالا یه مقدار بیشتر بعداً وارد فایت روگ و میخواستم بیشتر در مورد فایت روگ و مالیخین صحبت کنم، ولی این قسمت اولو خیلی قراقاتی گفتم چون که میخواستم اینو قبل از اینکه وارد فایت علی اکبری و بوشهشا بشیم اینو میخواستم بگم که بوشهشا اومد علی اکبری رو زد، ولی در حال حاضر یکی از بهترین های دنیاست. یعنی علی اکبری هم مقابل هر فایتر الکی نباخت، مقابل یه اسطوره باخت. خب الان اگر بریم لیست فایترهای یو اف سی رو با هم دیگه نگاه کنیم، سنگین وزنای یو اف سی تاپ 15 شونو، میک پارکن کیه؟ بذار اصلا اسمش من الان خدا میک پارکن کیه؟ تا حالا ندیده بودم. آها این رفیق چیزه، هم تیمی تاماس پینالی. این خیلی هایپش بالاست چون انگلیسی الان آوردن تو تاپ 15. چقدر سریع اومد وارد تاپ 15 شد. این اصلا خودش نشون میده اگه سنگین وزنای مثل حتی علی اکبری هم بخواد بره وان چمپیونشیپ میتونه یه جایی مثلا وارد تاپ 15 بشه. حالا این میک پارکین جوونه، حالا اینو ول کنی. والدو کورتس آکوستا کیه دیگه بابا؟ بیخیال، اینو لوله میکنه. بوشهشا اینو لوله میکنه، یه تیکداون میگیره خفش میکنه میره این بیسبال بازی میکرده. اومد روبلیس دیسپین خاک بر سر رو زد، دست کم گرفتش. ولی به نظر من بوشهشا اینو میزنه. روگ هم که بوشهشا رو زد به نظر اونم اینو میزنه. حتی علی اکبری هم به نظر من میتونه بیاد اینو بزنه. این الان نفر 14، یعنی همچین فایتر تاپی نیست. این مارکوس روخریو دلیما هم قابل زدنه، قدرت ناکوت داره، ولی بوشهشا میتونه بزنش. 34 سالش هم بیشتر نیست. همینطور روگ میتونه، اینم میتونه اونا رو بزنه. ولی منظورم اینه که شانس خوبی دارم مقابل اینایی که دارم بهتون نشون میدم. تایتویواسا، معذرت میخوام، قصد توهینم ندارم به تایتویواسا. لاک پشت بخوره زمین بیفته رو کمرش، عمرن بتونه بلند شه، عمرن. هم بوشهشا میتونه بزنش، هم روگ. حتی علی اکبری هم، اتفاقا علی اکبری هم با همین تمرین کرده، دیدم با این تمرین علی اکبری اینو ببره پایین این تمومه. تمام حالت صلیب مانند کروسیفیکس بگیرش همینجوری بزنه بارنش، خود تمومه. این میخوام به چه نتیجه برسم؟ منظورم اینه که در حال حاضر شما خیلی از اینا رو نگاه کنین و حتی دریک لوئیس، ول معطل دریک لوئیس، ژارزینیو، اینا همه استرایکرن. آقا اینا برن پایین شانس خیلی زیادی ندارن مقابل
یکی مثل بوچشا، مارکین تیبورا، اینا که دارم بهتون نشون میدم و به نظر من علی اکبری هم میتونه از پس خیلی از اینا بر بیاد. حالا من نمیخوام دیگه خیلی اغراق کنم بگم میاد استیپ میوچیچو میزنه، نه، یا مثلا بیاد تام اسپینال میزنه، جان جونز. من اونا رو کاری ندارم. من اصلا دارم کلا چون که یکی از بچه‌ها از من پرسیده بود که مزدک به نظر تو اصلا امیر میتونه از پس فایترهای یو اف سی در بر بیاد یا نه؟ حالا قبل از فایت داشت اینو میگفت. من گفتم داشت اصلا تاپ 15 یو اف سی رو دیدی؟ یعنی منظورم اینه که اینا خیلی فایترهای تاپ نیستن. این چند نفر اول خیلی خوبن توی یو اف سی. جان جونز، تام اسپینال که در حال حاضر به نظر من بهترینه. بحث ویدیوی ما یه چیز دیگه است، نمیخوام برم وارد داستان جان جونز و اینا بشم. تام اسپینال، جان جونز، سیریل گان، ولکوف، پاولویچ، کورتیس بلیدز، اینا همه خوبن. مثلا سپیواک الان یواش یواش یه مقدار بهتر شد و اینا، ولی ژایلتون آلمیدا، این بوچچای، یعنی ببین این فقط حریفاشو خاک میکنه، میره کمرشون رو میچسبه دیگه، اونجوری میاد فایت میبره. یعنی شما فکر میکنین بوچچا نمیتونه این کارو بکنه؟ تازه از خیلی از اینا هم گنده تره، خیلی جثه گنده ای داره بوچچا. بعد یکی رو بگیره تمام داشت خدافظ. کمر یکی رو بگیره، خیلی از این چاقالوهای یو اف سی عمرن بتونن از حمله های سابمیشن اون دفاع کنن. بابا اصلا لولهشون میکنه. بیخیال. منظورم اینه که علی اکبری اومد به یه فایتری باخت که یه فایتر تاپه. یعنی این اصلا عیب و عار نیست اصلا هم نباید. چون که دیدم توی اینستاگرام اومده بود گفته بود که شرمنده‌ام، نمیدونم، معلوم بود که خیلی ناراحته. ناراحتی نداره داشت. به قول مربی کانر مگرگو، من همیشه میام اینو میگم، آقای جان کاوانا همیشه میومد میگفت که you win or you learn، یا میبری یا یاد میگیری. الان از این بازی میتونی، از این فایت میتونی خیلی چیزا یاد بگیری. این فایت فقط نکات منفی با خودش به همراه نداشت واسه علی اکبری. نکات مثبتش چیه؟ اولندش که تجربهش رفت بالا، یه مقدار رفت بالا. مطمئنم حتی با وجود اینکه الان مطمئنم خیلی ناراحته، خیلی شکست سنگینی بود واسه، چون که الان 4 تا برد پشت سر هم داشت، میدونست اگه بیاد اینو ببره شبش تایت شات بدن. همه این داستانا به کنار، ولی مطمئن باشین که از این داستان درس یاد گرفته. مقابل کی باخت؟ مقابل کسی باخت که امکان داره در آینده حتی بیاد قهرمان وان چمپیونشیپ بشه، چون که الان شده نمبر وان کانتندر بوششا. این یه نکته مثبت، تجربهش یه مقدار رفت بالا. نکته دومش چیه؟ یه نکته مثبت دیگه این که اصلا آسیبی ندید. مشت اصلا نخورد تو صورتش، بیهوش هم نشد. حالا دیگه اونجا مجبور شد تپ کنه. میدونم خیلی ها الان تو فضای مجازی خیلی شجاعن. شما برین اونجا ببینم میتونید بیهوش بشین یا تپ کنین، اصلا ببینم به اونجا میرسین یا نه. بعدم بیاید چیز کنین، ببین اصلا قهرمان شهرتون هم میتونین بشین. چون که خیلی ها میدونن اینجوری نمیکنه، اونجوری نمیکنه، این اینجا خوب نیست، اونجا بده، این اینجا اینجوریه. ببینم خودتون چیکار میتونین بکنین. این به هر حال اونجا الان 4 تا برد پشت سر هم داشت توی وان چمپیونشیپ، یکی از بزرگترین سازمان‌های حال حاضر دنیا. بعد از یو اف سی دومه وان چمپیونشیپ. پی اف ال کشک آقا، کشک. پی اف ال فقط باد چی میگن یه چیز تو خالی، یه چیز. ببین پی اف ال که الان بلاتور گرفت، پی اف ال ببین واسه فایترها خیلی خوبه. اگر یه فایتری میتونه بره پی اف ال 100% برین، یعنی اصلا هیچ شکی توش نکنه. هم پول خوب میدن، شهرت خوبی هم داره. ولی به نظر من وان چمپیونشیپ با حقیقت دارم میگم. شما آخرین باری که فایت های پی اف ال رو دیدین، مطمئنم الان همه میگن انگانو بود و رنان فهرا. قبل از اون کی دیدین؟ قبل از اون کی دیدین؟
میفهمی چی میگم؟ شما پی اف ال اصلا همین الان بیاد بازی کنه، ببین اگه مثلا الان این هفته فایت های پی اف ال بخوام برگزار بشن انگانو توش نباشه، کی اصلا میدونه اونا کیان؟ خیلی ببینین، حالا یکی مثل من که خیلی داره شدید دنبال میکنه میدونه، ولی خب ببین الان خیلی هستن فایترهای یو اف سی رو به زور میشناسن، حالا بیا برو فایترهای پی اف ال رو به اینا مثلا چیز کن. ولی منظورم اینه که وان چمپیونشیپ سبک خاصی داره واسه خودش. فایتای ام ام ای برگزار میکنه، مویتای برگزار میکنه، بعضی وقتا قوانین رو قاطی میکنن، مثلا یه راند مویتای، یه راند ام ام ای، یه چیز خاصی داره. متوجه این پرس کنفرانساش در حد پرس کنفرانس های یو اف سی، یعنی خیلی با عظمت و با شکوه خیلی قشنگ چیز میکنن، برگزار میکنن. پی اف ال اصلا ببینید، اصلا پی اف ال من بعضی وقتا مطمئنم که خودشون هم بعضی جاها نمیدونن خودشون دارن چیکار میکنن. یوی مثلا جیک پال میاد با اون صورتش میشینه اونجا وسط فایتات، تموم فایت بعد قیافه جیک پال رو ببینیم. اون شب مثلا یه فایتی داره برگزار میشه، جیک پال تا آخر بعد ببینیم اونجا وسط تصویر. منظور این که به نظر من الان مثلا شما کلاس وزنی وان چمپیونشیپ رو نگاه کنید، کلاس سنگین وزنشون رو بوچشا، علی اکبری خیلی زیاد نیستن، ولی مالیخین، روگ چند نفر هستن دیگه، اون گریشنکو، کانگجیوان، یه 10 نفری هستن، ولی گهگداری آدمای دیگه هم همینجوری وارد میکنن. خب سنگین وزنای پی اف ال 4 نفر برای من اسم ببرین اینجا، به جز انگانو و رنان فیرا که الان خیلی الان شناختن، با دیدن انگانو الان اونا رو شناختن. کیو داره پی اف ال؟ فایترای ریجکت یو اف سی میرن اونجا، همه کلاسای وزنیشو نمیگم، بلاتور هم که الان مال پی اف اله. پی اف ال رفته بلاتور رو خریده. از زمانی هم که خنده‌دار بلاتور بعضی کلاسای وزنیش حالا خوب هستن ها، فایترهای خیلی خوبی هم دارن ها، ولی حقیقت رو بخوایم بگیم یو اف سی بزرگترینه تو دنیا. هیچ کسی هم نمیتونه بیاد خلافشو به من ثابت کنه اصلا، چون که من هر هفته دارم یو اف سی رو میبینم، تو ما حرفامون داره در مورد یو اف سی میزنیم. این یعنی چی؟ یعنی بزرگترینه. بعد از اون واسه من یکی، حالا وان چمپیونشیپ، مخصوصا این که الان علی اکبری هم اونجا داره مبارزه میکنه و الان هم نشون داد که الان اینا پیشرفت کردن، الان اینجا یه لول اومدن بالا. روگ و بوششو اون شب خودشون خیلی قشنگ نشون دادن. دیدین چه خوشحالی کرد بوششا بعد از فایت؟ چقدر فشار روش بود، چقدر هم احترام گذاشت به علی اکبری. من اومدم یه اسطوره رو شکست دادم، قبلا قهرمان کشتی دنیا شده، کشتی فرنگی دنیا شده، یه لژند، خیلی فشار روم بود و اینا. ببینین علی اکبری هم بهتون گفتم راحت کسی نمیتونه اینو خاک کنه و اینا. تو ویدیوی قبلی من اینو داشتم بیشتر منظورم این بود که علی اکبری تو کشتی فرنگی قهرمان دنیا شده. من یکم نگران بودم، گفتم اگر مثلا ببین آزادکاران که معمولا خیلی تیک داون دیفنس وحشتناک خوبی دارن، مثلا دنیل کورمیر یا متوجه این چی میگم، یکی مثل عثمان، میدونین اونایی که فرنگی کار میکنن کشتیشون عالیه، ولی خب اونجا که نمیتونی پا بگیری و اینا. و وقتی که مثلا میان وارد یو اف سی میشن، خیلی هاشون شاید یا مثلا کلا وارد ام ام ای میشن، شاید مثلا اون تیک داون دیفنس آزادکارا رو نداشته باشن. مثلا این مارکوس ماتسن پسر دانمارکیه که دیگه الان از یو اف سی هم رفته بیرون، تو حتی ایران رفته بود، تو ایران کشتی تمرین کرد. فکر کنم اسمش مارکوس بود، ماتسن یه کشتیگیر دانمارکی بود که تو المپیک یه مدالی گرفته بود، نه برنز نه نقره، یه چیز اینجوری گرفته بود. بعد این وارد یو اف سی شده بود، هیچ اصلا کشتی یعنی چیز زیادی نمیدیدی ازش، فقط ورزشکار خیلی چیزی بود. علی اکبری با وجود این که فرنگی کار بود، خیلی تیک داون دیفنس خوبی نشون داده بود، حریفاشو خاک میکرد. ایرانیه دیگه آقا، ما ایرانی اصلا کلا کشتیمون خوبه. ولی من تو ویدیو قبلی بیشتر می‌خواستم به این نکته اشاره کنم که از این داستان یه مقدار نگران بودم، که میگفتم وای الان آخرین فرنگی کاری که با این بوششا تمرین مبارزه کرده بود گریشنکو بود که تقریبا همین شد. تقریبا اینجوری نشد دقیقاً. مقابل گریشنکو
زیرگیری شیرجه‌ای زد تقریبا، مثل یک کم تو مایه های حبیب و کانر بود، اینجوری پرید، یعنی شیرجه زد، مچ پاشو گرفت حبیب. منتها اون شیرجه نزد به نوک پاش، شیرجه زد تو زانوهای گریشنکو. تو ویدیو قبلی بهتون نشون دادم. ولی اینجا تو این یکی فایتش هم اتفاقا بعدن گفتم بریم با هم دیگه یواش یواش نگاه کنیم یه مقدار، چون خواستم چند تا صحنه‌شو بهتون نشون بدم. ولی بزن اول کامل در مورد این حواشی صحبت کنم، بعدم بریم فایتشون هم نگاه میکنیم با هم دیگه. به هر حال من از این موضوع یه مقدار نگران بودم، ولی خب علی اکبری هم اول فایت خیلی محتاطانه مبارزه میکرد، اینجوری یه مقدار شیب به جلو داشت که یعنی مواظب باشه اون زیرگیری نکنه، یعنی مقدار اینجوری، چجوری میگن، اینجوری بود، نگاه کنین، خم شده بود رو به جلو یه مقدار که حواسش به زیرگیریای اون باشه. به هر حال قبل از اینکه بریم فایتشون رو نگاه کنیم، خواستم بیام کامل در مورد آیندهشون و اینا هم صحبت کنم، بعداً بریم فایتشون رو نگاه کنیم. همونجوری که گفتم علی اکبری هیچ آسیبی ندید، این هم یه نکته مثبته، این هم اینجوری آدم نگاه کنه، آسیب ندید، تجربهش رفت بالا، مقابل یکی از اون گرپلرای قهار حال حاضر دنیا مبارزه کرد. مطمئنم یه چیزایی تو این فایت یاد گرفته که اگر یه زمانی دوباره بیاد باش مبارزه کنه دوباره تکرار نمیکنه. این دوتا از اون چیزایی بود که به نظر من نکات مثبت بودن. یه چیز دیگه که من همین الان به ذهنم زد، متاسفانه عکسشو آماده نکردم بچه‌ها، و اونم اینه که علی اکبری رفته بود لاس وگاس، رفته بود آمریکا، اونجا یه مدت داشت توی اون یه باشگاهی توی لاس وگاس تمرین میکرد، فکر کنم اسمش پراداس، یه چیز اینجوری، که اتفاقا یکی از اون مربی‌ها هم توی این فایت تو کورنرش بود، آقای استکی، و یه پسره فکر کنم برزیلی باشه، فکر کنم مربی جوجیتسو اینا باشه، اینم از آمریکا اومده بود باش تو کورنر علی اکبری. الان متوجه شدم شاید رفته باشه اونجا یه مقدار شاید رو گرپلینگ و ایناش کار کنه احتمالاً. البته ببین وقتی که رفت آمریکا، اینو میخوام بگم، اونجا هنوز فایتش با بوششا ست نشده بود، یه ماه اونجا بود، بعدن فایتش ست شد. حالا بذارید من یه چیزی اینجا، یه گله خیلی سنگین دارم از تیم علی اکبری، از منیجر علی اکبری، ولی خب میدونم این چیزا سخته. الان این چیزایی که من دارم بهتون میگم، ببینین چجوری میگن، یه ضرب المثلی با یکم نمک وردارین، چی میگن با یه پینچ آف سالت به قول انگلیسی‌ها حرفای منو گوش کنین، یعنی یه مقدار عمیق‌تر بهش فکر کنین. ببین بچه‌ها، علی اکبری منیجرش کیه؟ علی عبدالعزیزه. بعد رفته آمریکا، من دیدم اونجا با علی رفته بودن خونه علی عبدالعزیز، داشتن خونهش بودن شام میخوردن یا حالا هرچی، یه چند بار اونو دیده بودن، ولی مطمئنم اونجا داشتن در مورد بیزنس و این چیزای فایتای بعدی صحبت میکردن، چون که منیجرشه. و اونجا بود که یهویی فایت بوچشا اومد بالا. بوچشا هم اون موقع فایتی نداشت، یه مدت مبارزه نکرده بود و شاکی بود از وان چمپیونشیپ، میگه آقا من فایت میخوام، چرا به من فایت نمیدین؟ بعد اونجا یهویی فایتش با علی اکبری ست شد. حالا ببین من چرا دارم اینو میگم، چون که به نظر من این خیلی فایت ریسکی بود واسه علی اکبری. علی اکبری اصلا میتونست به جای این فایت بره با مالیخین مبارزه کنه. یعنی اگه اون موقع بعد از بردش با بولار، اونجا دیگه بهش تایتل شات، دیگه اونجا بعد کلکش کنده میشد، میدونید، چون که همون شب با مالیخین هم فایت داشت، اون موقع با همون شب باید جور میشد، متاسفانه نشد، حالا به هر دلیلی. میتونید برین ویدیو قبلی مو نگاه کنین، اونجا برین گوش کنین چی گفتم چی نگفتم.
اونجا اون فایت ست نشد، ولی گذشت علی اکبری بیشتر میخواست با کانگجیوان مبارزه کنه. بعد وان چمپیونشیپ دیر به دیر به فایتراش فایت میده. بعد علی اکبری هم حالا چند ماه گذشت رفت آمریکا، اونجا تمرین کرد، رفت پیش علی عبدالعزیز در مورد آیندهش صحبت کردن و اینو. بعد یهویی فایتش با بوشهشا ست شد. چرا این موضوع خیلی واسه من مهمه؟ چون که هم بوشهشا هم علی اکبری منیجرشون کیه؟ منیجرشون علی عبدالعزیزه. بذار اینجا الان اینجا بهتون نشون بدم. این سایت دامیننس ام ام ایه، همون ایجنسی که رئیسش علی عبدالعزیزه. خب علی عبدالعزیز خیلی فایتر داره. الان این فایت اینجا به نفع کیه فکر میکنید؟ این فقط به نفع اونیه که برده و علی عبدالعزیز. چون که مثلا بگو خدا میدونه با اینا چه قراردادی دارن، 10%، 20%، 30%، خدا میدونه. حالا اینجا هم نه واسه من توضیح بدم نه 10% طبق فلان چی، شما نمیدونین آقا، خودشون فقط میدونن. الان ببینید از دو طرف میره تو کمپانی کی؟ میره تو کمپانی علی عبدالعزیز. تنها کسی که اینجا داره سود میکنه اونه دیگه، و هر کسی که بیاد این فایتو بره که الان بوشهشا بود. من فقط نمیدونم، من یهویی رفتم تو این فکر. من میگم چون که اون موقع میدم علی اکبری رفت اونجا داشت رفته به خونه اون، بعد من انتظارشم یه فایت بهتری، یا این فایت ریسکیه. آقا این دوتا فایترهای تو هن، میدونین، یعنی یه جوری یه کاری کن که اینا حداقل تو فینال به هم بخورن، یا اینجوری همدیگه رو وسط رو نندازن بیرون. متوجه این چی میگم؟ من از این لحاظ خوشم میاد. من دوست داشتم یه فایتر نسبتا راحت تری حالا میدادم. بله علی اکبری همین الانم همونجوری که گفتم بعد از فایتش با بولار اصلا میتونه سر کمربند مبارزه کنه، ولی حالا متاسفانه اون نشد دیگه. حالا یا آماده نبود یا حالا هر چی. بیشتر من فکر می‌کنم اونجا دلش می‌خواست با کانگجیوان مبارزه کنه که یه مقدار آماده تر بره سر کمربند، شاید مبارزه کنه، خدا میدونه. ولی کانگجیوان حالا به هر دلیلی نشد. ولی بعد یهویی تو آمریکا یه دلیل دیگه هم که یه مقدار شاکیم، اینجا هم شاید یه مقدار، شاید من از علی عبدالعزیز اینا به خاطر این یه مقدار شاکیم که چرا اون توی این داستان برنده است. چرا تو دوتا فایتر رو خودتو میندازی به جون هم؟ ولی یه چیز دیگه هم این وسط هست. اون موقعی که فایتشون ست شد گفتن تو آمریکاست. من فکر می‌کنم شاید اونجا علی اکبری شاید بیشتر به خاطر اینکه تو آمریکا بود قبول کرد. خودش تو آمریکا بود و گفت خب اونجا هستم، هم فالوت هم تماشا، اونجا مبارزه میکنم. ولی خب بعد یهویی هیچ آقا برگردیم به تایلند. متوجه چی میگم؟ و شاید به خاطر اینکه توی آمریکا بود علی اکبری هم خیلی سریع قبول، حال نمیدونم. به هر حال خیلی فایت ریسکی بود. الان بوشهشا کانتندر شماره 1، ولی با باختن آناتولی مالیخین احتمال داره یهویی مثلا بگن آناتولی مالیخین الان ریمچ میخواد و شاید دوباره ریمچ رو برگزار کنن. در حالی که به نظر من آره بدبختیش هم اینه که متاسفانه بوشهشا تو فایت قبلیش به روگ باخته. اون فایت رو دیدیم، احتمالاً ببین اون فایت اگر 5 راندی بود دیدنی تر میشد. به نظر من فایت روگ و بوشهشا دیدنی تر از فایت روگ و مالیخین بود. این نظر منه، یعنی بیشتر دوست دارم اون فایت رو ببینم. اگر مالیخین ریمچ نگیره و دفاع اول روگ مقابل بوشهشا باشه، این روحو واز میکنه واسه علی اکبری که بره با مالیخین مبارزه کنه و برنده اون فایت تایتل شات بعدی رو بگیره. یا اینکه علی اکبری بره با، حتی با وجود اینکه فایت خیلی سختی واسه علی اکبری، ولی خوبیش اینه که توی امروز هم دیدیم که این آناتولی مالیخین اونجوری که همه فکر میکنن نیست، یعنی قابل شکست دادنه. این حداقل یکی از نکات مثبت امروز اونم هست. و یه چیزی من اینجا بخوام بگم، علی اکبر الان شاید با خودش فکر کنه که آقا خیلی دور شد، در حالی که خیلی دور نشدی داشت. یه برد قشنگ
تا تایتل شات میتونه فاصله داشته باشه. یه برد یا 2 برد، میدونین؟ حتی یه برد، بستگی به شرایط داره. متوجهین؟ یعنی عمق فایترهای وان چمپیونشیپ یا عمق اون راستر وان چمپیونشیپ، لیست فایترهایی که اونجا مبارزه میکنن خیلی زیاد نیست. مثل پی اف ال گنده تر حداقل. الان نگاه کنین تا قبل از فایتای امروز، آناتولی مالخین رنک 1، روگروگ رنک 2، الان اومده رنک 2، رنک 3 بود الان اومده رنک 2. علی اکبری رنک 2 بود خدا قبل از این، یا نه؟ به هر حال آقا تاپ 5 وان چمپیونشیپ همینایی که اینجا میبینید: مالخین، روگروگ، علی اکبری، بوششا، آرژان بولار، کانگجیوان، کیریل گیریشنکو، لارنس فیلیپس، بن وانیلا تاندر. اینم تو باشگاه امریکان تاپ تیم ایناست فکر میکنم اگر اشتباه نکنم. بیشترم دارن الان اینجا چند تاشون نیستن، ولی وان چمپیونشیپ هم یه جوری که هی گهگوداری یویی مثلا یه فایتر جدید میاره داخل، ولی این چی میگن، این اسکلت اون دسته سنگین وزنشون، یعنی از این چند نفر ستاره هاشونن. خب پی اف ال که اصلا همینا رو هم نداره و هیچ سازمان دیگه ای توی دنیا نیست در حال حاضر که من به اینجوری بیام دنبال کنم. یعنی KSW و اینا حالا هر چقدر هم خوب باشن و اینا، نمیدونم، من اصلا هیچ زمانی اونا رو نگاه نمیکنم. به هر حال آره این در مورد علی اکبری بود. آینده علی اکبری به نظر من، یا چی میگن، بهترین فایت واسه علی اکبری به نظر من کانگجیوانه که حداقل بیاد عاقلانه ترین کار، یعنی کم ریسک ترین. کانگجیوانه که هم بیاد دوباره برگرده به روند برد برگرده. توی بوکس چیکار میکنن؟ توی بوکس اینجوریه، وقتی که مثلا میان یه فایتری مثلا یه رو دور برده بعد مثلا یهو میبازه، یه مقدار رو روحیه‌اش تاثیر میذاره. بعد وقتی میخواد برگرده یه حریف نسبتا راحت‌تر میذارن جلوش، یه گرگ نمیذارن جلوش. الان نفر بعدی به نظر من باید کانگجیوان باشه، با یه تیر بیاد دونشون بزنه، همین که دوباره برگرده بیاد به روند برد، همین که بیاد انتقام شکستش رو بگیره. کیریل گیریشنکو هم میتونه بد نباشه واسه علی اکبری، ولی به نظر من یا کانگجیوان یا اینکه مالخین با هم یکم داستان دارن. میدونم خیلی شاید انتظار داشتن که میتونست همچین چیزی بشه. اگر علی اکبری امروز برده بود و مالخین برده بود 100% دیگه تایتل شات بعدی مالخین بود و علی اکبری. ولی همین الانم اگر کانگجیوان نشد دیگه باید بره با مالخین یه جوری چالنجش کنه و اینا دیگه، یا گیریشنکو. ولی اگر مالخین آخه بیاد بزنه دیگه میان بهش تایتل شات میدن، چون قهرمان سابق زده. من به خاطر اینو میگم یک برد قشنگ تا تایتل شات فاصله داره، خیلی دور نشد. اگر مالخین رو شکست بده و امروز هم دیدیم که قابل شکسته مالخین، اینجوری شکست ناپذیر نیست که خیلی‌ها فکر میکنن. اگر بیاد اون رو بزنه بهش تایتل شات میدن، دیگه شکی توش نیست. بعد مثلا اون موقع بوششا بره انتقام شکستش رو بگیره مقابل روگروگ، اگه بتونه روگروگو بزنه دیگه برنده مالخین و علی اکبری دیگه برن سر کمربند. این نظر من آقا. اگر این بشه 100% بهش تایتل شات میدن. باشه الان فقط 37 سالشه آقا علی اکبری. بعضی یه جوری دارن صحبت میکنن باید تموم کنه آقا، وقتش تموم کنه. 37 سالشه آقا. کورمیر تو 40 سالگی اومد قهرمان چمپ شد توی یو اف سی. من قهرمان سنگین وزن یو اف سی شد. استیپ میوچیچ رو شکست داد. استیپ میوچیچی که 3 دفاع پشت سر هم داشت توی دسته سنگین وزن یو اف سی، به خاطر همین بهش میگن گوت سنگین وزن، که الان هفته دیگه هم با جان جونز فایت داره. کورمیر تو 40 سالگی قهرمان شد. اندرسون سیلوا تو 38 سالگی بالا 40 بود که
تو 38 سالگی قهرمان شد، بعد رفت بالا 40. تو 40 سالگی نه 40 و چند سالش بود اومد به کریس وایدمن باخت. یعنی سنش بالا بود. رندی کوتور خیلی پیشا اونم بالا 40 بود. خود چند سال 44 بود 45 بود. متوجه چی میگم؟ گلوور تشیرا 42 سالش بود، همین 2 سال پیش اومد قهرمان شد. یعنی میگم مثلا شما اونایی که میگن 37 سالش آقا دیگه تموم شد فلانش، آقا داش شما برین فوتبال نگاه کنین دیگه نیاین MMA، نمیخواد اینجا نظر بدین آقا. بعدش هم حتما که نباید بیاد قهرمان بشه که. حالا من که دوست دارم بیاد قهرمان بشه و اینا. خیلی هم نزدیک بود تو وان چمپیونشیپ. همین که خیلی ها میشناسنش تو دنیا، به نظر من خوبه. همین الان هم میتونه برگرده دیگه. آقا اینه دیگه، you win some you lose some. آقا تموم شد رفت. گاهی اوقات میبری گاهی اوقات میبازی. آقا هیچ مسئله نیستش. همه شکست میخورن، تو همه فایترهای حرفه‌ای شکستشون رو میخورن. قبلا هم نشون داده که میتونه از شکست برگرده. 2 تا باخت پشت سر هم، 2 تا باخت سنگین داشت تو وان چمپیونشیپ، مقابل کانگجیوان و مقابل مالیخین. اونجا ناکوت شد، بعد برگشت 4 تا فایت پشت سر هم برد. نشون داده که میتونه برگرده. به خاطر همین میگم این فایت نکات مثبتش اینه که آدم ضربه نخورد توی این فایت. آقا بریم فایتشون رو نگاه کنیم. الان دیگه زیادی دیگه میخواستم اینجا هیچ چیزی رو از قلم نندازم آقا، هیچ چیزی رو، همه چیزو گفتم دیگه. بریم فایتشون رو نگاه کنیم. امیدوارم فقط بهم کپی رایت نزنن، چون که میخواستم بگم گله کنم دیگه از این وان چمپیونشیپ. یه چیزش هم جالبه هم جالب نیست. من تو ویدیو قبلی خیلی در مورد این صحبت کردم که آقا اصلا کلا قسمت اول ویدیو قبلیم در مورد این بود که دوست داشتم تو آمریکا برگزار بشه، چون که اگه میرفتن اونجا حتما تو کیج بود. خب چون که اکثر فایتایی که توی اون کارت برگزار میشدن به خاطر آمریکایی‌ها MMA بودن و دیگه مجبور بودن تو کیج بذارن. از همین میترسیدم دیگه. آوردن گذاشتنش تو رینگ لعنتی. آقا توی دوره پراید، چون که از کیوان وارد شده بودیم به یه چیز جدیدی، میدونین اون موقع من یادمه اصلا یو اف سی خوشم نمی اومد، چون که چشمم به کیوان عادت کرده بود، چشمم به پراید عادت کرده بود. مثلا میدونم فیدور میلیاننکو، نمیدونم همه این فایترهای قدیمی، اون دوره کیوان قدیمی، بونیاسکی، هوفت، همه اونا. بعدش رفتیم وارد پراید و این چیزا شدیم، وندلی سیلوا و همه اونا، نوگیرا، همه اون فایترهای سابق، همشون تو رینگ مبارزه میکردن. بعد مثلا یو اف سی، بعد مثلا میدم یو اف سی هم خیلی یو اف سی نگاه میکنم، من یو اف سی نگاه میکردم تو کیج، میگفتم کی تو کیج میخواد بره نگاه کنه. من اون موقع اینجوری فکر میکردم، چون واسم تازگی داشت، میدونین عادت نداشتم. ولی خب همینجوری گذشت یو اف سی بزرگتر و بزرگتر شد. همه سازمان‌های دیگر هم خرید واسه خودش و الان هم بزرگترینه تو دنیا. الان دیگه چشم به قفس عادت کرده دیگه. و همون چیزایی که تو ویدیوی قبلی گفتم، آقا قفس واسه MMA مناسب تره. اصلا MMA باید توی قفس برگزار بشه، چون که فایترها از دیوار قفس استفاده میکنن واسه زیرگیری، واسه دفاع از زیرگیری، واسه بلند شدن، واسه خیلی چیزای دیگه. توی رینگ نمیتونن هیچ کاری کنن. این چیزی که الان میخوام اینجا بهتون نشون بدم. حالا تو دوره پراید وقتی که یارو داشت از تناب میافتاد بیرون، 3-4 نفر هم اینجوری بودن. این ژاپنیا خنده‌دار بود اصلا. اتفاقا یهو مثلا یارو داشت میافتاد بیرون، یهو 4 نفر اینجوری پشتش با دست اینجوری بلند، اینجوری مثلا کمرشون رو میگرفتن. اینجوری میکروفون رو ندازم فقط اینجا، با هزار بدبختی اینجا وصلش کردم. یارو داشت میافتاد بیرون، یا مثلا کمرش برینگ بود، یا 3-4 نفر از بیرون اینجوری کمرشو میگرفتن، معذرت میخوام، با سنشو میگرفتن، هول میدادن داخل. الان تو وان چمپیونشیپ کسی نیست از اون پشت بیاد این رو هول بده داخل.
بزن فایتشون اول نگاه کنید بهتون نشون بدم. چون علی اکبری یه جا اومد میخواست بلنشه نمیتونست دیگه. میخواد چیکار کنه دیگه. اینجا صداش یه مقدار کم کنم. بی صدا نگاه کنیم اول. هربدین هم داورشون بود. بزن اینجا بچه‌ها، بزن رو دور تند. اینجا دور تند کجا اینجا میره؟ تا به جاهای خوبش برسه. بچه اگر تا اینجا ویدیو نگاه کردین، هر موقع خودم میگم اینو میگم یادم میاد. بچه دمتون میگم ممنون میشم اینجا ویدیو رو لایک کنین اگر فراموش کردین، اگر اینجا به ما ملحق شدین. ببینیم چی میشه آقا. این فایت شروع میشه. مثلا زدمش دورتون، چرا یواشه؟ نه یواشش کردم. اومدم تندش کنم یواشش کردم. ببینین یه چیزی اینجا نگاه کنین. اگر شما دقت کرده باشین همین چیزی که بهتون گفتم، علی اکبری یه مقدار اینجوری خم شده جلو، رو پای جلوش خم شده. مقابل مثلا خیلی از فایت‌های دیگه‌اش ریلکسه، چون که میدونه اونا نمیخواد دیرگیری کنه. مثلا مقابل استریلی اینجوری نیست، اینجوری مثلا اینجوری جلو اینجوری خم شده باشه. توی این فایت خم شده جلو، یعنی آماده زیرگیری‌های بوشه‌شاست. یعنی این خودش نشون میده که چقدر یعنی رسپکت داشت واسش. ببین الان چی میشه. چند دقیقه گذشت؟ تقریبا 1 دقیقه گذشت. 1 دقیقه هنوز نگذشت. 30 ثانیه گذشت. 30 ثانیه گذشت. اینجا ببین اصلا کامل مشخصه. امیر خیلی محتاطانه مبارزه میکرد. بوشه‌شا هم که نمیخواد اونجا استرایکینگ سر و پا مبارزه کنه. هدف اولش تنها گیم پلن بوشه‌شا اینه که اگر تونست حریفشو خاک کنه. چون که میخواد فایتو بره اونجایی که خودش توش خوبه. میخواد بره تو دنیای خودش. بنابراین این به بوکس امیرعلی اکبری احترام میذاشت. محتاطانه مبارزه میکرد. از اون طرف علی اکبری هم به جوجیتسوی این خیلی احترام میذاشت و واسه زیرگیری‌های این خیلی احترام قائل بود. یه مقدار مبارزه میکرد. ببینیم الان دیگه به زودی باید زیرگیری کنه. اینجا نه اینجا یه بادی شات زد، بعدی شد. باری کلا اینجا سعی می‌کرد یه مقدار فعال باشه دیگه. اینجاست دیگه الان میبرش پایین. ببینید اینجا علی اکبری حمله میکنه. ببینین یه لول چنج فوق العاده سری. نگاه کن اینجا واسه هم آخ خیلی سری. نگاه کنید. یواشش کنم اینجا. اینجا علی اکبری آورد پایین. اینجا نگاه کن خیلی سری بردش پایین. خیلی سری. یه لول چنج فوق العاده سری. علی اکبری هم اینجا خداییش خیلی خوب. یعنی اینجا کاری که باید بکنه همینه. خودش رو کشون سمت دیوار. اینجا اگه کج بود بلند میشد. احتمالش خیلی زیاد بلند باشه. واسه اینجا صدا رو گوش کنیم با هم دیگه. من اینو می‌خواستم بهتون نشون بدم. میخوام خودم اینجا رو گوش کنم ببینم چی میگه. دستش نگاه کنید، دستش بیرون کیجه. ببخشید دستش بیرون رینگه. آخه آدم اینجا چیکار کنه؟ چه جوری آدم بلند شه؟ الان هربدین چی میگه؟ الان میخواد سعی کنه بلند شه. میخواد سعی کنه بلند شه. اینجا آرنجش گذاشت رو تناب. این یه حرکت طبیعیه. وقتی آدم میخواد بلند شه خودشو باید یه جایی بگیره بلند شه دیگه. جایی هم نمیتونه خودش رو تکیه بده. دستش میندازه رو تناب اول. گوش کنید هربدین چی میگه. اینساید میگه دست بیار داخل. خب بلند شه. رفت بیرون میگه دوباره بیا اینساید. چی کار کنه آخه؟ اینجا خیلی قشنگ تابش میده. نگاه کنید. بزور. خیلی بالود اینجا خیلی بالود. دمش گرم. اینجا من خوشحال شدم خداییش. من الان یادم افتاد. اینجا بلند شد.
لعنتی دوباره خاکش کرد. خوب اومد یعنی خیلی بدن، یعنی اینجا بود که دیگه بد شد. اینجا دیگه افتاد رو کمرش، این هم دیگه قشنگ از بالا داشت کنترل میکرد. یواش یواش نگاه کنه اینجا الان یواش یواش گارد علی اکبری رو رد میکنه میره تو فول ماونت. اینجا دیگه بزنمش تند، دور تند. نگاه کن اینجا الان یواش یواش اینجا علی اکبری پاشو گذاشته نمیذاره این گاردش رو رد کنه، ولی به زودی میره تو فول ماونت. اینجا بهش اجازه نمیده. میبینین زانوشو اینجا گذاشته. ولی خب ببینید بچه‌ها، خیلی از فایترهای دنیا، بهترین فایترهای دنیا حتی وقتی که حریفشون اینجا میاد، اینجا ببین نرفت کامل اونجا، وایس نگاه کنم اینجا تقریبا شد فول ماونت. نگاه کن وقتی که گاردش رو رد میکنه اینجا دیگه اکثر اینجا دیگه رد کرد دیگه. اینجا وقتی که توی این قسمت خیلی‌ها گیر میافتن، خیلی‌ها قشنگ سعی میکنن از اون حالت بیان بیرون، چون دیگه امکان داره از اون بالا خیلی ضربه بخورن. یکی از اون عکس العملایی که خیلی انجام میدن دیگه، حالا میخوان سعی کنن خودشون نجات بدن از اونجا. اینجا بود که دیگه علی اکبری مجبور بود بلند شه که دیگه ببینین کوچکترین شانس آدم بده به این بوششا لعنتی سری میگیره. اینجا بود که دیگه کمرش گردنش رو گرفت و متاسفانه فایت تموم شد. ولی من اینجا بیشترین چیزی که میخواستم اینجا بگم اینه که آقا من از این خیلی شاکی بودم که فایتشون توی رینگ برگزار شد و این به نظر من یه مقدار ضربه زد به علی اکبری توی این فایت. اگر تو کیج بود به نفعش بود. الان که اینجوری دیدم بیشتر به حرف خودم ایمان آوردم که اگر اینجا بود بهتر بود، اگر تو رینگ بود بهتر بود. آقا این از این. بریم در مورد فایت آناتولی مالیخین و روگ صحبت کنیم. بذار برم سایت وان چمپیونشیپ رو بیارم یه مقدار چند تا صحنه نگاه کنیم اگر بود. نگاه کنین. بزن حالا بعدا اینا رو بهتون نشون میدم یکی یکی. این صحنه باحالی بود. به بچه‌ها بذارین اول یه مقدار در مورد فایتشون صحبت کنیم. همونجوری که میدونی خب این فایت روگ از طریق رأی غیر متحد داورا برد، یعنی از طریق اسپلیت دیسیژن برد. این به نظر من مسخره بود. باید یونانیمس میشد، یعنی متحد. چی داداش غیر متحد؟ مالیخین چیکار کرد توی این فایت؟ راند یک که 100% مال روگ بود. هم زیرگیری که خاکش کرد، یعنی اصلا کنترل داشت میکرد مالیخینو. بعد مالیخین هر جا هم آویزون بود رو تنابو میگرفت دست. بعد حتی یه جا اینجا نگاه کنین بلندش میکنه، نگاه کنین اینجا نگاه کنین قشنگ این زیرگیری اولشه میندازش. این راند یکه، اینجا نگاه کن مثل بچه اینجا بلندش میکنه میذاره زمین. اینجا هم ببین، اینجا هم که تنابو گرفت هربدین ربش یه تذکر خیلی محکم داد، بعدن دوباره یه جا دیگه دوباره رنگو گرفت، تنابو گرفت، برابش کارت زرد داد. یعنی به هیچ، البته اینم بگم یعنی اصلا به هیچ وجهی شما نمیتونین بگین راند یکو مثلا حالا آدم میده به آدم باید بده به مالیخین. اصلا راند یکو برد، راند 5 هم برد. حتی اگر شما بخواید یه چیز کلی فایت هم نگاه کنین که تو وان چمپیونشیپ و اینا نگاه میکنن ببینن که بیشتر از همه دمج صدمه زد به حریفش، که بیشتر فایت تو دستش بود و اینا، به نظر من روگ بود. روگ تازه تو راند 5 هم ناکداون کرد مالیخینو. دیگه مالیخین بعد از اون جرئت نمیکرد بیاد جلو. مالیخین خیال میکرد خیلی سر و پا خوبه، خیلی ها رو تو وان چمپیونشیپ زده، همینجوری اومده بالا و اینا، و الان خورده بود به روگ که خیلی فک سفتی هم داره. اون ضربه که خورد زیر گلوش خدا میدونه چه اتفاقی افتاد. تو ویدیو قبلی بهتون نشون دادم. اصلا
احساس میکنم خورد یا تو شونهش یا یه رپ پایین، نمیدونم چه شده بود تو اون فایت مقابل کریل گریشنکو. به هر حال توی این فایت که اصلا ضربات مالیخین بعضی جاها یکم اذیت میکرد روگان، نمیگم مثلا هیچ جا اذیت نمیشد، یه مقدار خونی مونی هم شد، خیلی جا هم بهش ضربه زد، ولی هیچ جای فایت اینجوری ندیدی که مثلا تلو بره داغون بشه. هر جا هم که مثلا آدم خیال میکرد وای یه ضربه محکم زد به روگ، بازم تا میخواست بیاد کارو تموم کنه روگ بشه دو سه تا ماچ میزد، خود اصلا مالیخین چیز میشد، شوکه میشد، برمیگشت. میدید نمیتونه، میدید واقعا چاره روگ نمیکنه. و بچه روگ عالی بود، اومد قشنگ لوله کرد آناتولی مالیخینو. این من از این لحاظ خیلی خوشحالم، یعنی تمومش که نکرد. اینجا یه مشت محکم زد بهش، نگاه کنید واسه ببینم، اینجا مشت محکم زد، ولی خب ببینین اینجا گیج نمیشه روگ. درسته یکم رو به عقب و چیز میکنه، ولی خب گیج نمیشد، سفته. وای چرا اینجوری کرد؟ شد مثل تایسون فیوری و دیانتای وایلر. اینجا آخر فکر کنم راند دو بود، دید آقا چارش نمیکنه، نمیتونست فایتو ببره. به نظر من روگ باید با یونانیمس این فایتو میبرد. بعدش هم قبل از فایت چقدر بال روگ نگاه کنین چه کسایی براش پیام میدادن. چمپیونشیپ این مالیخینه، این روگه. چند تا چیز جالب بهتون نشون بدم. این پسر این اوسیمنه، اسمش اوسیمن بود، فوروارد ناپولی بود، اسمش چی بود خدا یادم نیست. من خیلی وقت فوتبال به اون شکل دنبال نمیکنم، ولی دیگه حالا بعضیا رو میشناسیم دیگه. ویکتور اوسیمن. آره ویکتور اوسیمن. نمیدونم الان کجا بازی میکنه، ولی قبلا تو ناپولی بود، خیلی هم خوب بود، هم که موش زرد میکرد. این مثلا بهش گفت که چون که آفریقاییه، مثلا بهش گفت که به تبریک میگم و اینا، دمت گرم و اینا. رو دمت گرم. ببین پشت هم دیگه، مثل ما ایرانی ها نیستن که همه ضد همیم. بوهچینیا. پائولو کوستا هم که رفیق جونجونی روگه. پائولو کوستا اومد بهش گفت که امیدوارم ببری. بیا پائولو کوستا داره میگه he's a monster. هیولاست. رمپیج. Good luck on your next fight, man. I see you in the gym hitting it hard. It's very inspiring. Reminds me of when I was young and out there busting heads. Keep it up, man. عجب شخصیتی این رمپیج، عاشقش شدم. اینم اومد رمپیج هم اومد یه پیامی داد. اینم خود اسمش چیه؟ دنزل سوئدی. اسمش چیه خدا؟ من اصلا اتفاقا دیدمش باش صحبت کردم. اصلا سادیبوسی این سوئدیه ولی این سنگالیه. الان یادم افتاد. بذار این سنگالیه اصالتا. اینم بیا زمان قهرمان پی اف ال شده و اینم سنگالی. الان میرم چه زبونی بهش گفت. دمت گرم. سادیبوسی. اینم تو باشگاه چیزه استریکلند این هست. این کیه نمیدونم. نمیدونم کیه. مامادو ساخو. این دفاع پاریس سن ژرمن بود یه زمانی خیلی پیشا. مامادو ساخو. بونجور. اینم سنگالیه. الان بچه‌م الان داره یادم میاد. من اینا رو خیلی پیش دیدم. اینا رو من محمد ساخو یا اسمش مامادو ساخو بود فکر می‌کنم. الان فکر کنم بازنشست شده. یه زمانی قبل از اینکه پاریس سن ژرمن خیلی گنده بشه، این یکی از اون استعدادهای بزرگشون بود. یه دفاع اینجوری قرص و محکم سنگالی بود، هیچ هم ازش رد نمیشد. خیلی هم دفاع خوبی بود. دفاع وسط و دفاع چپ بود. این
حتی وقتی هم که پاریس سن ژرمن این قطریا خریدنش بازم بودش، یه چند سالی بودش، نمیدونم بعدن چی شد، ولی الان این اومده بهش پیام داده قبل از فایت. سنگالیه، به خاطر همین میگه انشالله و اینا شما مسلمون هم دارن. Hey, Michael Hearn here, brother. I cannot wait for your fight. I am sending you all من اینو همه جا میبینم ولی نمیدونم که کشتی کشکاره چیه، نمیدونم کیه، همه جا قیافشو دارم میبینم، and also میدونم معروفه. badass and What's up, Rug? Erickson Samuel here. I wish you all the best in your next fight. I'll see you put in hard work in the gym. I wish you all the best. این بوکسر رو فکر میکنم I hope we can meet. این سوئدیه اصلا فکر میکنم، من اینو تو سوئد دیدم بابا. نه کره ایه، مال کارات کمباته. به هر حال Rug, my brother. Charlie Slough here. Just want to say good luck for your fight. Championship. خیلی از اینا رو نمیشناسم بابا. Hello, Rug. This is Wilfred Ndidi. I just want to wish you all the best. این فکر کنم فوتبالیستیه NDD، شاید این مال اورتون بازی میکرد، درست یادم نیست. به هر حال اینم خیلیا بودن همینجوری قبل از فایت بهش پیام دادن، گفتم بریم با هم دیگه نگاه کنیم، چند تا صحنه هم نگاه کنیم. آره اینجا که دیگه بهش کمربند دادن. من خیلی خوشحال شدم باور کنید، چون که داکار چقدر خوشحال شدم. من الان واسه سنگالیا خودش خیلی خوشحالم. بهتونم گفتم یکی از رفیقام سنگالی، هنوز باهاش صحبت نکردم ولی مطمئنم اون الان خیلی خوشحال شده. این بدون شک این الان اولین قهرمان سنگالی شاید وان چمپیونشیپ شده باشه. دمش گرم. اصلا من فکرش نمی‌کردم خداییش اینجوری بیاد جلوی چی میگن آناتولی مالیخین بیسته و واقعا یا مثلا قیافه آناتولی مالیخین رو نگاه کنین. بعدش هم یه چیز دیگه خیلی گند است لامصب. اصلا واقعا وقتی که اینجوری داشت هول میداد، وقتی که داشت مالیخین رو هول میداد سمت رینگ، دیدین تو این کلینچ و اینا اصلا مالیخین نمیتونست اینو برگردونه. خیلی قدرتی و گنده است. کلا ببین بچه این آفریقایی‌ها خیلی استخونبندی خیلی گنده ای دارن، مخصوصا این آفریقای وست آفریقا یا همون آفریقای غربی، کشورهای اونجا. سومالیا این چرت و پرتا رو نمیگم این سومالیا توهین نمیخوام بکنم ولی خب ببینید سومالیا مثلا حالا سومالی شاید سودان اون طرفی‌ها شاید یه مقدار لاغر باشن. کشورهای وست آفریقا جایی مثل سنگال، سیرالیون، ساحل عاج، نیجریه، همچین کشورهایی خیلی گندن لامصبا. گامبیا، غنا، میدونین اینا اصلا گندن. بعد ماهی میخورن، میدونین ماهیگیرن کنار دریان، میدونین، و استخونبندی گنده ای دارن اصلا کلا خودشون. من تو ویدیو قبلی گفتم یکی از رفیقام سنگالیه. ما با این تمرین که میکردیم و ما دهن خودمون رو صاف میکردیم که مثلا ماهیچه شکم بزنه بیرون، این فقط خودشو چربی‌ها شکم آبی، اصلا نمیخواست تمرین کنه، اصلا خودش گنده بود، اصلا انگار 10 سال تمرین کرده بود. از روگ که مثلا گنده تره اون رفیقم که دارم میگم، اصلا مثل یکم از زنگانو شاید کوچیک‌تر باشه. کلا اصلا اینا مادرزادی گندن، اینجوری خیلی استخونبندی‌های درشت. حالا هم ژنشون خیلی خوبه، هم دیگه میگم اونجا شاید ژنشون دیگه فکر کنم بیشتر به خاطر ژنشون باشه دیگه. و یه کشتی هم دارن این سنگالیا. من تو ویدیو قبلی هر موقع در مورد روگ صحبت کردم اومدم در مورد اونم گفتم، ولی امروز رفتم دوباره نگاه کردم که گفتم اینجا یکم با هم دیگه نگاه کنیم. ببین بچه‌ها، من اولین باری که کشتی سنگالی به گوشم خورد همون رفیقم بود. ببین من همون رفیق سنگالیم که دارم در مورد صحبت میکنم، اون رفیقم بوده که باعث شده من اصلا گیر کنم به این MMA. اصلا تقصیر اونه که من عاشق UFC شدم، چون همش با هم در مورد این چیزا صحبت میکردیم و
با هم نگاه میکردیم. همین الان هر موقع بهم زنگ میزنه 1 ساعت داریم در مورد همین چیزا با هم صحبت میکنیم. UFC و این ور و اون ور. اصلا تقصیر اونه که من به این چیزا گیر کردم. و اون مثلا بگو نزدیک خیلی پیشو، حالا میشه گفت من همیشه نگاه میکردم ولی خب با اونم دیگه خیلی بیشتر، اون بهم یه فیلم مستند نشون داد. گفت مزدک اینو ببین، اینا میرن تو کشور من، میرن تو سنگال ببین چیکار میکنن. بعد کین ولاسکز رو نشون میداد. کین ولاسکز رفته بود اونجا، یه برنامه‌ای بود که مثلا اینا هر هفته یا هر ماه میرفتن توی کشوری ورزش رسمی اونجا رو نگاه میکردن. بعد اونجا من واسه اولین بار توی اون فیلم نگاه کردم، دیدم کین ولاسکز رفته اونجا، قهرمان سابق سنگین وزن UFC که الان بیچاره زندانه، نشون میداد آقا اینا تو سنگال تو کشتی، تو شن کشتی میگرفتن و اینا. من اینو اونجا دیدم دیگه، فراموش کردم دیگه، تا دیروز دیگه ندیدم. بعد دیروز دوباره گفتم برم نگاه کنم ببینم چه جوری بود، چیکار میکردن و اینا، چون که روگ قهرمان اینا بوده اونجا. بعد تو سنگال هم خیلی معروفه. بعد الان که نگاه کردم اصلا آدم اینجا میبینه چرا روگ اینقدر خوبه توی MMA. یعنی الان شما نگاه کنین و یه حالت کشتی داره، مثل کشتی سومو، بهش میگن کشتی سومو دیگه، همین مال ژاپنیا که اینجوری شورت هم دیگه رو میگیرن بلند میکنن. بعد تازه وقتی هم وارد کلینچ میشن، نزدیک هم دیگه میشن، مشت میزنن بوم بوم بوم، بعد از پشت هم اینجوری مثلا چک میزنن بعضی اوقات. فقط اینجا چند تا هایلایت رو نگاه کنیم با هم دیگه، کپی رایت فقط بهم نزنن. ببین اینجا بوم، یه لا اله الا گنده است. وای بچه اینا قدرتی انا. هیکلا رو فقط نگاه کنین شما، هیکلا آقا، شما فقط برین تو بر هیکلاشون. اوه هدشات دد. وای بابا اینا خیلی دوست دارن اینو. باید روگ اینجا ببینیم دیگه یه جایی. چقدر لا اله الا الله میگن چه؟ بابا میزنن هم دیگه رو. بابا این MMA بعد تازه تو شن میمولن اونا رو. ببین اینجا با این چیزایی که ما الان اینجا دارم خیلی خطریه با یارو. این روی الان میفهمم دیگه. آناتولی مالخین دیگه فکر نمی‌کنم بیاد بهش بگه سلومو فلان و اینا. متوجه این با این چیزایی که الان نشون داده. قانون هم دارن، حالا من دیگه نمیدونم اون قانون اینا چیه و اینا، ولی بابا من فقط یه چیز میگم بچه، UFC و MMA کارای امروز و همه MMA کارا شانس آوردن که اینا این آفریقایی‌ها نمیتونن راحت بیان وارد UFC بشن و وارد اروپا بشن و اینا. اما الان مطمئنم با برد روگ خیلی، مطمئنم با برد روگ الان خیلی حواسشون بیشتر به این داستان جمع میشه، به این کشتی. اگر اینا میتونستن بیان توی UFC که اصلا یکم هم روشون کار میکردن، مثلا بگین یکی قهرمان این کشتی‌های سنگالیه، بعد مثلا بره آمریکا، مثلا بره باشگاه امریکان تاپ تیم، یا مثلا بره یکی از این باشگاه‌های گنده آمریکا، روش یکم کار کنن با چند تا مربی خوب، خب میاد همه رو سرویس میکنه. من خیلی خوشحالم واسه روگ که اینا حداقل یکم تشویق بشن مردم کشورشون، و همین که فایترهای بیشتری تشویق بشن بیان داخل UFC و اینا. الان مثلا ببینین چرا اینقدر داغستانی توی UFCه. اونا مثلا سامبو رو دارن، مثلا میگه سامبو به UFC میخوره چون که حالا یه کشتیه، مثلا مثل قاطی با جودو و چیزای دیگه، یکم گرپلینگ مانند و اینا. واسه MMA خوبه،
واسه قوانین UFC خوبه. اینم خیلی خوبه. اینم خیلی خوبه. الان شما فکر کنید یه سنگالی اومده بیرون، روگروگ که قهرمان سابق این کشتی سنگالی بوده، الان اومده اینجا قهرمان وان چمپیونشیپ شده. یعنی بیشتر هم میتونن بیان. متوجهین؟ و این خودش نشون میده که اگر مثلا شما فکر کنید مثلا 10 تا مثل روگروگ میومد توی اروپا و UFC و وان چمپیونشیپ و کمپانی‌های دیگه، اینا خیلی میتونستن درد سرساز بشن. الان مثلا نگاه کنید چقدر مثلا همونجوری که گفتم مثلا از روسیه و داغستان و چچن و اینا رو بذاری رو هم نزدیک 200 تا فایتر داریم الان حداقل توی UFC و PFL، فقط تو همینا. یعنی یه انبوهی از روسی و داغستانی و چچنی و اینا وارد UFC شده. و وقتی که مثلا شما 300 نفر رو وارد میکنید، 200 نفر رو وارد میکنید، خب یکی چند تاشون هم مثلا میرن به اون اوج میرسن دیگه، مثلا سر کمربند قهرمانی مبارزه میکنن و اینا. اگر شما فکر بکنید این همه آدم وارد UFC میکردن، خب مسلما اینا هم بیشتر میدیدیم. همینطور ایران، اگر ایرانی‌ها هم میتونستن ویزا بگیرن راحت برن اینور اونور، اگر MMA توی ایران آزاد بود، یکی از اون دلایلی که ایرانی‌ها زیاد تو MMA پیشرفت نمیکنن اینه دیگه. تو ایران اصلا MMA برگزار نمیشه. اگر هم بشه به زور، نه زیرزمینی، یا مثلا میبندش به من پول ندادی، اینجوری نشد. تو فوتبال تو اصلا تو ایران هیچی حرفه‌ای نیست. فوتبال هم حرفه‌ای نیست که خیال می‌کنم هم حرفه‌ای ها، اونم باز حرفه‌ای نیست. پول اینو نمیدن، زمین ندارن. اصلا یه معذرت میخوام یک خر تو خریه که اصلا نمیشه سر و تهش جمع کرد. تازه اون ورزشیه که بیشتر از همه داره روی سرمایه گذاری و بیشترین پول توشه. چه برسه حالا MMA. به هر حال موفق ترین چیزی که تو ایران هست به نظر من همون کشتیه. تازه اونم باز خیلی حالا اونم همچنین خیلی 100% خوب برگزار نمیشه. یعنی اگر مثلا می اومدن اون سرمایه گذاری که توی آمریکا و اینا واسه ورزششون میکنن توی ایران بود، اینقدر حواسشون به ورزش بود، الان به جای 1 طلا 2 طلا ما بیشتر طلا میگیریم. چون هم تجربه شو داریم تو کشتی، هم استعدادشو داریم، هم نیروی انسانیشو داریم. به هر حال این چیزایی بود که فکر کنم تو این ویدیو میخواستم بگم. تقریبا فکر کنم همه چیزو گفتم. فقط یه دور دیگه سریع برم توی اینستاگرام ببینم چیز دیگه نمیخواستم نشون بدم. این کیه دیگه؟ این همون پسر ژاپنی هست که نشون دادم. آها، مالیخین اومد گفت که من ریمچ میخوام، ولی خب امیدوارم که بهش ریمچ ندن. من یکم بیشتر دارم میخواد بشه علی اکبری، چون که میدونم اگه علی اکبری اینو بزنه بهش تایتل شات میدن. بچا مرسی که تا اینجا نگاه کردین. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. شیر کنین ویدیو رو، به دوستاتون معرفی کنین. مواظب خودتون باشین. دم همتون گرم. مواظب خودتون باشین. خداحافظ.